هم خراب شده، این دگمهش کنده شده، میتونم درست کنم. موردش دو تیکست با این جامپرات میاد تو دوتا. این دگمه بستنش هم وضعش خوب نیست، لق شده دمش، این که خوردن رفته. خب این پایهاش اسمدی ریزه، کنده هم شده. منم نوک اویم خیلی خوب نیست ولی یه کارش میکنم. دستم هم خوب نیست دیگه. تقریبا درست شد.